جلسه به نحوه زیپ کردن یا فشرده سازی فایل ها در جاوا میپردازیم. کتابخونه‌ای داریم توی جاوا با نام انزیپ انترای یا در واقع کتابخونه زیپ که در پکیج جاوا دات یوتیل قرار داره. برای این کار این مثال آماده رو که از روی اینترنت برداشتیم رو من براتون تشریح میکنم که به چه شکل عمل میکنه. ابتدا یک آرایه‌ای میخوام، یک مجموعه میخوایم از فایل ها. این مجموعه رو هر جوری که میخواین به دستش بیارید، میخواد یک آرایه استرینگ باشه، میخواد به هر شکلی که هست باشه. من الان تبدیلش میکنم به جی فایل چوزر که قرار فایل ها رو درگ کنه و سلکت بکنه. یک آرایه ای گرفتم از فایل ها با استفاده از کلاس اری لیست، فایل ها رو بهش اضافه کردم. اد که تو 32 نقطه بک اسلش قرار داره. از کلاس بافر اینپوت استریم یک نمونه ای ساختم. این فایل های خونده شده رو کانتنتشون رو برام هندل میکنه. یک فایل اوتپوت استریم میسازم به اون فایلی که قراره زیپ بشه که من دارم میگم در فلان شاخه زیپ شد. پس این به محتوای فایل های خونده شده اشاره میکنه، این به فایلی که قراره ایجاد بشه اشاره میکنه. زیپ اوتپوت استریم هم در واقع به اون بافره استفاده در واقع اشاره میکنه. ببینید میگه زیپ اوتپوت استریم اوت برابر با زیپ اوتپوت استریم بافر اوتپوت استریم دست. دست کیه؟ همون فایل اوتپوت استریمه. اگه یادتون باشه وقتی می‌خواستیم فایل رو بخونیم یه فایل ریدر می‌گرفتیم، درست شد؟ اول یه فایل می‌گرفتیم، یه فایل ریدر می‌گرفتیم، یه بافر فایل ریدر می‌گرفتیم. اینم دقیقاً به همون ترتیب داره عمل می‌کنه. بعد از اون اومدیم یک آرایه گرفتیم از بایت ها 1024 تایی که 1024 تا 1024 تا فایل رو بخونیم، کانتنت داخل فایل. از اول تا آخر لیست فایل‌ها حرکت کردیم، دونه دونه نام فایل ها رو گرفتیم و برای اینکه کاربر دلش خوش بشه برای شاپ کردیم که اینو داریم الان زیپ میکنیم ما. اوکی؟ پس این عبارت یعنی که ما داریم یعنی فایل رو زیپ میکنیم به ترتیب. فایل نیم رو دادیم به فایل اینپوت استریم، با بافرد 1024 تاش رو خوندیم در قالب اوریجین و بعد از اون اومدیم به در واقع آرشیو کنندمون فایل در واقع زیپمون ادش کردیم. اومدیم پایین تر 1024 تای بعدی، 1024 تای بعدی و به همین ترتیب. این در لول اول 1024 تای اول رو میخونیم، میذاریمش توی اوتپوتمون، بعد دوباره شروع میکنیم 1024 تای بعدی رو میخونیم و بعد از اون هم فایل رو کلوز میکنیم. بدین ترتیب ما محتوای فایل ها رو تبدیل کردیم به فایل زیپ. مثالش رو هم اگه بخوام براتون حل بکنیم این بود که یه بار هم اجرا گرفتیم ازش. این رو دیلیت میکنم، دو تا فایل کپی کردم در شاخه فایلز درایو سی، برنامه رو اجرا میکنم. در فایلز یک شاخه فایل ساخته شد با نام a.zip که میتونم حتی اکسترکتش رو هم در واقع انجام بدم. دوباره میگم دوباره اکسترکتش کن. اینم a فایلز، اینم دو فایلمون که در واقع زیپ شده. الگوریتمش بسیار بسیار ساده است و همشون رو مدیون این پکیج آماده هستیم، اوکی؟ که اتوماتیک این کار رو برامون انجام میده. این هم دستورات. یه نگاهی بکنین اگر سوالی دارین بپرسین ازش. به همین ترتیب هم بچه آنزیپش رو داریم که من دیگه این رو به خودتون میسپارم که آنزیپش رو خودتون برین ببینین. چیز خیلی سختی نیست. فقط این سورس ها رو باید داشته باشه. آنزیپش دقیقاً عکس این عمل میکنه. در واقع از نمونه زیپ یه نمونه میسازه، این دونه دونه به عناصر فایل که فایل هایی که توی فایل زیپ دارن اشاره میکنه. اول چک میکنه به اون دایرکتوری نباشه، اگر دایرکتوری نیست یک نامش رو میگیره توسط گت نیم که نام اصلی اون فایلی که زیپ شده توش باشه. بعد پریپیر فایل دایرکتوری رو صدا میزنه، فایل ها رو بهش میده و فایل ها رو آنزیپ میکنه. این کانتنت رو هم میتونیم بریم ببینیم که به چه شکل این کار رو انجام میده.